بچه ها امروز اومدن بهتون یاد بدن که چجوری توی ماینکرافت وینیج پیدا کنیم. میایم توی این قسمت و چشم اندرمن رو پیدا میکنیم و چشماش رو پرتاب میکنیم و به هر سمتی که رفت ما هم به همون سمت میریم. این الان به سمت آب رفت، پس ما هم به سمت آب میریم. حرکت میکنیم تا برسیم به اون وینیج. همه جا رو نگاه میکنیم. این آدرسی هم که این چشم به ما میده نزدیکترین وینیجی هستش که ما اونجا اسپان شدیم. دوباره پرتاب میکنیم، دوباره به اون سمت میره، دوباره ادامه میدیم مسیر رو. اینجا یه دونه پورتال داریم، مسیر رو ادامه میدیم، میرسیم به دریا. دوباره چشما رو پرتاب میکنیم، پس دوباره باید مستقیم بریم. مسیر رو ادامه میدیم تا پیدا کنیم اون وینیجی که نزدیکترینه. خب اینجا الان یه دونه جزیره پیدا کردیم. از جزیره خارج میشیم و وارد یه جزیره دیگه میشیم. دوباره چشما رو پرتاب میکنیم و ادامه میدیم. این مسیری که این چشمای اندرمن به ما میگن نزدیکترین وینیج هستش و بله، ما اینجا وینیج پیدا کردیم. این مسیر بهترین وینیج و نزدیکترین وینیج رو بهمون نشون میده. حالا من میرم غارت کنم دیگه. لایک و ساب فراموشتون نشه.